خدا، من حق ندارم بزنی بگونه نظری بجا کنم. تو سبی منی سایه به باغی دیگری، تو شمعی منی نوری چراغی دیگری. غمگین منم و تو غمگساری دیگری، بدنام منم و تو در کناری دیگری. بدنام منم و تو در کناری دیگری. چشمت گلی بادام لبات نیشکرای، رخساره تو زیبرگی گل تازه ترای. در داد تکشم غمات بدیل نوش کنمه، گویا کی غمت از تو وفادارتره. گویا کی غمت از تو وفادارتره. گلناز بیایید، خوش اومدید. خبرگیری اومده. خوش اومدید. خلا، از روزی که من و برنو رو از هم جدا کردم به مرگ خود راضیم. برنوی نورالی رو در خونه کسی دیگر دیده چون چوبی تر می سوزم. میدونم که با برنو و خوردنم دیگر امکان ندارد. اقلا اجازه دهید که پسرم رو بینم. آخر من آنها رو دوست می‌دارم. بچه‌م، میدونم که شما و برنو تا حال یکدیگر رو دوست می‌دارید، ولی چی لوچ کاری نمی‌شدگی شد. عظیم به زندگی شما خود را ضامن کرد. 100 سال گذرد هم نورالی بچه ای تو است. حلیم، گمون میکنی که برنا آنجا خورسند است؟ هرگز. هر وقتی که به نزدش خبرگیری میروم گردنم را آغوش کرده زار زار میگیرید. هر وقتی که به سر زمین میرود شب رو با گریه عروض میکند. تو پای نمیبری که
برای چی به کار کلخوز در اومده است؟ ای حلیم گل بر این دخترم رو حیف کردی حلیم. چه روزهایی که مؤثر نگذرانده. 6 سال می شود که برنو شوهردار است. 6 سال. این به دهن گفتن آسان، اما وی زن گرفتن نمیخواهد. یک لخت جگری من در خانه پدر اندر. من ندانم که نورعلی در آنجا چه حال دارد. التجا میکنم الهو برکه یابی، با برناگوی نورعلی را به ما دهد. خودم تا زنده هستم نورعلی را خار شدن نمیمانم. مایلش من هم روزی پگاه سحری به نزد برنو میروم. چی میگفته باشه؟ حلیم بیا، حلیم بیا. نورعلی او السلام. نورعلی بچه این کس پدری تو. تو با من میروی؟ کجا؟ به دههای دیگر. اینجا برفی زیاد میبارد. به یگان جای بی برف کوچیده میروی. برای تو خانه نو میسازی. چیز و چاره میخری. به مادرت گوی که من با پدرم از این ده میرویم. آچم نامه بره. آبشار. خیر.
نورعلی Гарно? Гарно. Оча? Настя, саломат هستی دخترک. السلام علیکم. بیاین مرحمت اما بیاین. سلام علیکم. نقص هستی؟ بیاین. ای کجا پای داشتی؟ بسم الله. یاد نکردی ماماش؟ یاد کردی؟ بچه نازی ما، جونکی ما، شیرونی ما. اوچه پدرم از در کوچیده می رود. کی گفت؟ خودشون گفتن. باز گفتن من رو می برن. تو راضی شدی؟ مرا پرتفته می روی؟ بیا اوچه تو هم همراه ما رو. بچم در این باره گپ نزن. اوچه به حلیم سلامی بسیار گوید. تا زنده هم فراموشش نمیکنم. به خاطر زندگی شما و پدرم بدبخت شدم. سخت نقپید اوچه در میکنن. وقتی گوجشیتون بابا ابراهیم با قمچینشون زده بود. جانی اوچه من دیگر طاقت شنیدن این گپ ها را ندارم. بچه هم اینجا عذاب دارد. روی خوشش نمیدهند. بر نشانهش را به خودش سپرد. تقدیرم همین بوده است. خیلی می روی.
ما رفته ایستاده‌ایم. اوچه نورالی به صاحب نیست. نورالی صاحب دارد. خیر دخترم، خودت را احتیاط کن. باش. گله نکنه دوچه. اگر شما با ما نروید من زود زود شما رو خبر میگیرم. بچه خور و زاری اوچه با من روزی خوش ندیدی. نمیدونم آنجا حالا چی میشده باشه. اوچه با حلیم بودن شاید نفستر میشود. خیر باشه، خیر. طاقت کن دخترک، طاقت کن.